بسم الله الرحمن الرحیم. ضمن عرض سلام خدمت شما بینندگان عزیز و محبوب شبکه جانی کلمه، خدمت شما عزیزان و همراهان که همچنان همراه ما هستید و همدل مایید و امید ما به شماست. در واقع برای اینکه بتونیم خدمتی به شما انجام بدیم، بتونیم گامی در جهت رفاهتون، آسایشتون، آزادیتون برداریم. ولی ما که قدرت نداریم، نه قدرت سیاسی داریم ظاهرا، نه قدرت اقتصادی داریم، اما فرصتی هست که بتونیم در جهت آگاهی رسانی گامی برداریم، قدمی برداریم، بتونیم اون چیزی که ممکنه برای شما بینندگان عزیز مفید باشه خدمتون ارائه بدیم. در برنامه چشمانداز امشب به یک نکته کلیدی میخوام بپردازم، نکته‌ای که شاید بسیاری از اون غافل بودن و به اهمیت اون تاکنون پی نبردن. بحث جمعیت ایران و به ویژه بحث جمعیت اهل سنت ایران. وقتی در میزانهای جنگی و استراتژیک و ژئوپلیتیک صحبت میکنن از یک کشور، از موقعیت اون کشور صحبت میکنن، از شرایطی که در اون کشور وجود داره، از هممرزی و چه شرایط کوهستانی، چه شرایط دریایی، چه اقلیمی، چه صحرایی، هر چه که هست، و از جمعیت اون کشور. وقتی صحبت میشه یک کشور داره چه جمعیتی است و جمعیت اون داره چه پراکندگی هستن، میشه به اهمیت اون پی برد. بله، کشور ما ایران که داریم ازش صحبت میکنیم، صحبت از 90 میلیون جمعیت داره. دوستان اگه این نقشه کشور رو نشون بدید ممنون میشم. این رو مپ نقشه رو با هم ببینیم و موقعیت سرزمین خودمون و کشور خودمون و اهمیتی که در این وجود داره. بعضی آمارها رو تا 100 میلیون هم محاسبه کردن. نکته اینجاست، در این کشور، در این موقعیت که حالا بگیم بین 85 تا 90 میلیون جمعیت ایران هست، اهل سنت چقدر جمعیت دارن؟ بارها شنیدید. تلاش بسیار گسترده‌ای از بعد از انقلاب صورت گرفت تا بتونن آمارهای جمعیتی اهل سنت رو حذف بکنن. در گذشته، حالا نقشه رو با هم میبینید، شما بحث حالا با ما رو توضیح میدم، ببینید این نقشه کاملا مشخصه. موقعیت ژئوپلیتیک و استراتژیک ایران در میدل ایست یا قلب خاورمیانه. ببینید این جایی که من دارم فلش میکشم کاملا موقعیت کشورمون هست ایران. در پایین خلیج فارس هست، دریای عمان هست و در بالا هم دریای خزر و کاسپیان هست. خب موقعیت این نقشه رو وقتی نگاه میکنیم به اهمیتش دقیقاً میتونیم پی ببریم. حالا بحث نفتخیز بودن این کشور یک مسئله هست و بحث همسایگی ایران با مهمترین کشورهای جهان در قلب خاورمیانه. ببینید ما در قسمت شرق ایران از مهمترین کشورهایی که همسایه ماست و اهمیت زیادی داره پاکستان هست. پاکستان رو ببینید، موقعیت جغرافیایی پاکستان رو هم توی نقشه میتونید ببینید، من دارم با فلش نشون میدم. بعد باز در بالا و شمال پاکستان ما افغانستان رو داریم در مرزهای ایران. اگر اینجا نگاه کنید، حالا به قول یکی میگه درس جغرافی میخوام به ما بدن، نمیخوام، یه نکته کلیدی رو بگم. ترکمنستان رو داریم با موقعیت بسیار ویژه. ببینید شما از این جریان مشهد با خرس که نگاه بکنید، ما اینجا ترکمنستان که هم در دریای خزر پهنه بسیار بزرگی رو در اختیار داره و هم در شمال شرقی ایران واقع شده. این قسمت که میایم، حالا جدا از دریای خزر که داره اهمیت بسیار ویژه‌ای هست، با 7-8 کشور دیگه در آسیا اینجا ارتباط داره، در قلب آسیا، در این قسمت که میایم در شمال غربی ایران میبینیم ما با آذربایجان هم مرزیم. از این ور بیایم که در قسمت شمال تقریبا غربی با ترکیه مرز مشترک داریم و ارتباط خیلی استراتژیک و مهم تجاری.
بعد از اون میایم با عراق. حتی ما از این قسمتی که شما نگاه کنید دارم نشون میدم، فاصله بسیار کوتاهی از این قسمت کوهستانی ما با سوریه داریم. خب بعد از اینجا شما تموم بکنید میبینید که کویت با ما فقط یک فاصله خیلی کوتاه زمینی داره که اینجا بصره واقع شده در این قسمت، و از نظر دریایی اصلا محصولات دریایی ما غالبا تو کشورهای حاشیه خلیج فارس فروش میره. بعد ببینید قشنگ بحرین هست، قطر هست، امارات متحده عربی هست و عمان هست. و خب بحث تنگه هرمز هم که میبینید الان چند هفته است داغ، اهمیت خلیج فارس و عبور کشتی ها و از اون ور هم دریای عمان. خب این نقشه‌ای که خدمتتون اینجا ما ارائه دادیم، این نقشه میتونه به وضوح برای شما نشون بده که موقعیت کشور ما ایران چقدر حساسه. حالا من این رو به این صورت نقشه رو بهتون نمایش میدم، ببینید در مپ که تا کاملا خطوط ایران رو و کشورهای همسایه و موقعیت رو درک بکنید. حالا این رو داشته باشید، این نقشه رو. میخوام نکته دیگه ای رو خدمتتون اشاره کنم. در این کشور ایران خب تنها ما نیستیم که زندگی میکنیم. یعنی کسی فکر کنه آقا تنها حاکمیت به بخش ما که همه ایرانیا در این کشور هستیم. یکی ممکنه سوال بکنه خب کشور به این بزرگی، کشور به این عظمت، خب اهل سنت تو این کشور چه جایگاهی دارن؟ همینجوری که خدمت شما اشاره کردم میتونید به نقشه‌های تاریخی نگاه بکنید که ایران چه گستردگی بزرگی داشت و در جنگ‌های متعددی که متاسفانه توسط صفویه راه افتاد، جنگ‌های فرقه‌گرایانه، تیکه تیکه ایران از بین رفت. و حالا بالاخره همین کشور که باقی مونده. اما اینجا این سوال پیش میاد، خب اهل سنت در اینجا چندند؟ لکن عزیزان، نکته‌ای که میخوام خدمت شما اشاره بکنم بسیار نکته مهمیه. عملاً حاکمیت و نظام ایران که حالا اسم خودش رو گذاشته جمهوری اسلامی، محاسبات جمعیتی و اقلیمی ایران رو داشتن بر اساس آمارهایی که از برنامه بودجه در قبل از انقلاب به دست آورده بودن. به گمان روزنامه اطلاعات من خودم دیدم در شهریور ماه 1356 آمار جمعیتی ایران رو که داده بود 36 میلیون نفر، 9 میلیون نفر از 36 میلیون نفر رو گفته بود سنی هستن، یعنی 1/4 جمعیت ایران. اگر تصور بکنیم زاد و ولد اهل سنت مساوی بوده، اگر تصور کنیم جمعیت مهتدین ما مثلا وجود نداشته، بالفرض مثال، یه چیزی الان باید ما حدود 25 میلیون جمعیت در ایران باشیم حداقل. اما با توجه به افزایش زاد و ولد در مناطق سنی نشین، حالا به خاطر شرایط اقتصادی، فقر، محرومیت، معمولا آمار زاد و ولدها بیشتره، و بعد به خاطر گسترش جمعیت موحدین که صحبت از میلیون ها فرد داره، به ویژه در مناطق اهواز، خوزستان و خب در شهرهای بزرگ هم ما شاهد این هستیم، حتی در اردبیل و تبریز و اینها. باور من بر اینه که ما زیر 30 میلیون نیست جمعیت ما، زیر 30 میلیون جمعیت ما نیست. حالا چرا میخوام روی این مبحث تکیه بکنم؟ من تنها بحث جمعیتی نیست، اما شاید سال قبل بود که یکی از اعضای کابینه همین دولت 14 اشاره به یک نکته کلیدی کرد، چیزی که در این امپراتوری آخوندها در ایران تلاش فراوانی کردن که اینو پنهان کنن، بحث جمعیت ایران اهل سنت رو. برخی میگفتن 6 میلیون، برخی میگفتن 7 میلیون و حتی میدادن رساله های دانشگاهی نوشته بشه. حالا تو اون رساله دانشگاهی طرف میگفت 13 میلیون، بعد 4 تا استاد سنی هم میگفتن اونو پاراف کنن، فلان کنن یا مقدمه بزنن. یکی دیگه خودکشی کرده بود گفته بود 17 میلیون و باز ترجمه شده بود به در کشورهای دیگه. حتی بیادم میاد دانشگاه آزاد اسلامی سال گذشته کتابی در کابل منتشر کرده بود که جمعیت اهل سنت ایران رو خیلی پایین، یعنی زیر 10 میلیون هم محاسبه کرده بود و پراکندگی و ضعف جمعیت اهل سنت ایران رو. ولی دارم چی میگم خدمتون، دقت کنید. این صحبتیه که یکی از اعضای کابینه دولت 14 سال گذشته
از زبانش بیرون اومد و میشه گفت این حداقل اون چیزی بود که اینها تازه معمولا سانسور میکنن، کم میکنن، یک اهدافی درش دارن. در سخن خودش میگه جمعیت اهل سنت ایران 20 میلیون نفره. اینو بارها گذاشتیم ولی دوباره امروز با هم میذاریم، با هم میخوایم ببینیم به اون هدفی که میخوام برسم بگم خدمتتون. چون نگاه کنید حالا جمعیت داریم صحبتشو گوش میکنیم با هم دیگه، نکته خیلی مهمیه، خواهش میکنم با دقت مسئله رو ببینید. یعنی اینها سند، اینها مدرک، اینها نشان دهنده شرایطی است که ما درش قرار گرفتیم. ضمن که اینم خدمتتون اشاره بکنم با توجه به اینکه واتساپ روی لپتاپم مشکل داره، شماره واتساپ زیرنویس شده. اگر مطلبی، سخنی، سوالی دارید میتونید روی گوشی بفرستید، من اینجا میبینم یا باهاتون صحبت خواهیم کرد و بالاخره در خدمتتون خواهیم بود. ارتباط هست یا در یوتیوب میتونید مطلبتون رو بگذارید. حالا صحبت‌های این آقا رو گوش کنیم با هم دیگه. گسل مذهبی 20% از جمعیت ما برادران اهل سنت ما هستن. الان گسل مذهبی 20% از جمعیت ما برادران اهل سنت ما هستن. الان در گسل مذهبی 20% از جمعیت ما برادران اهل سنت، گسل مذهبی 20% از جمعیت ما برادران اهل سنت ما هستن. الان در جای مملکت، در معاونت‌های وزرا، جاهای مختلف، در هیئت دولت عزیزان ما هستن و اصلا این موضوع دیگه تقریبا حل شده. قبلا یک بت وحشتناکی بود، یک دیوار غیر قابل تسخیری بود و امروز همه اونها ساده شده. چون معما حل شود آسان شد، کسی به اون توجه نداره و لذا عمدتاً سیاسیون ما پشت دیوارهای گروهی و حزبیشون متاسفانه گیر کردن و همش توجه به این دارن که از حزب من، از گروه من، از جناح من چند نفر تصدی مسئولیت گرفتن، چند نفر اومدن برای آقای پزشکیان مرزها مسئولیت میکنن. گسل مذهبی 20% از جمعیت ما برادران اهل سنت ما هستن. الان در جای مسئولیت میکنن. دقت کنید بحث گسل‌های در داخل کشور رو مطرح میکنه. یه بخشش میاد گسل مذهبی، حالا زنها رو میگه و گروه‌ها و احزاب و راست و چپ. یه دفعه میگه گسل مذهبی که اهل سنت 20% جمعیت کشورن. یعنی بر اساس آمار این اگر ما 100 میلیون جمعیت کشور باشه، 20% جمعیت کشور میشه چقدر؟ یه چیز 20 میلیون تقریبا. ولی بر اساس گفتم آمار برنامه بودجه جمعیت کشور چقدر بود؟ 25% بود در سال 56 و جمعیت امروز ما 30%، نه 20%. ولی خب این سخن داشته باشید خیلی مهمه. این اعترافیه که داره به قول معروف یکی از اعضای هیئت دولت میکنه. حالا من اینجا حتی بحث جمعیتی هم برام مطرح نیست. حتی اگه بگید جمعیت 1 میلیون باشه، میخوام به یه نکته کلیدی اشاره بکنم. یه بار دیگه اینو گوش کنید. گسل مذهبی 20% از جمعیت ما برادران اهل سنت ما هستن. الان در جای گسل مذهبی 20% از جمعیت ما برادران اهل سنت ما هستن. الان خب فکر کنم به اندازه کافی فهمیدید و دیدید اعترافی که در اینجا داره میکنه. خب این نکته خیلی مهمه. صحبت از گسل مذهبی میشه و جمعیت اهل سنت ایران، جمعیت بسیار کلیدی و مهم. صحبت من تنها به اینجا ختم نمیشه عزیزان. صحبت من به این ختم میشه: پراکندگی جمعیت اهل سنت ایران چگونه است؟ حتی این 20% که این آقا میگه و من میگم 30%، آمارها اینو نشون میده. یعنی ما حتی با ضرایب خطا حساب کردیم برای وزارت خارجه امریکا و ارائه دادیم، با 20% خطای محاسباتی و آماری 25 میلیون جمعیت اهل سنت بود در ایران در 2 سال قبل. حالا ما میگیم 20%، همین حرفی که آقا میزنه. اما نکته کلیدی اینجاست که از نظر ژئوپلیتیک و از نظر استراتژیک منطقه‌ای، جغرافیای منطقه‌ای، پراکندگی اهل سنت در کجاست؟ اولا این نکته رو فراموش نکنید که در دوران کارگزاران که دولت رفسنجانی حزب کارگزاران رو شکل داد برای بازی که بالاخره در درون حکومت بود، این داستان اصلاح طلب و اصولگرا که هنوزم میدونید همچنان هم ادامه داره. داستان ترامپ هم میبینید دیگه، یکی گروه میگه با ما میخوان هستن، یک گروه میگن نیستن. همچنان در این مجموعه صحبت‌های اگر مگرها هست و این یک سازماندهی امنیتی بود.
بنا به اعتراف یکی از سران اطلاعات میگفت ما تمام تلاش خودمون رو کردیم تا بتونیم اپوزیسیون خارج از کشور رو متفرق کنیم، سران قدرتمندش رو از بین ببریم و اونها رو در شرایطی قرار بدیم که نتونن آلترناتیوی برای داخل ایران باشن. خب عملاً از دوران رفسنجانی و شروع قتل‌های زنجیره‌ای که از اهل سنت شروع شد این اتفاق افتاد. گروهی شدن کارگزاران، گروهی شدن دیگه بالاخره اصولگرا، از قلب کارگزاران اصلاح طلبان در اومدن و همیشه در این دو موج، در این تب و تاب شکل گرفت و تونستن احساسات مردم، انگیزه های مردم، انرژی مردم ایران رو در این دو مجموعه خلاصه بکنن. یک مجموعه به سمت اصولگرایان رفتن از درون حاکمیت، یک مجموعه به سمت اصلاحگرایان و شعارهای زیبنده و فریبنده‌ای که اصلاحگرایان داشتن و نوعی انعطاف و چهره و لبخند و بالاخره گفتمان خارجی و این و امثال اینها تونستن که جو درونی ایران رو به دست بگیرن که این هم بارها شنیدید، اینجا الان مورد نظر من نیست. و هنوزم در انتخاب پزشکیان مردم ایران رو باز تو همین بازی انداختن، حتی در انتخاب رئیسی، و هیچ بعید نیست در شرایط آینده، چرا که در اپوزیسیون خارج از کشور دورنمای روشنی تا این لحظه مشخص نیست. رضا پهلوی و طرفداران اون که پروندهشون مشخص، ریزششون هم در حدی هست که دیگه تبدیل به یک آبروریزی و رسوایی بزرگ و تاریخی برای مردم ایران شده و برای جهانیان دیگه، طوری که رضا پهلوی مضحکی روزنامه‌های بین‌المللی و سراسری جهان شده، از کلماتی بسیار نادرست که دیگه من نمیخوام اینجا به کار ببرم ازش استفاده میکنم. از اون ورم گروه‌های دیگه‌ای که تحت فشار گروه‌های سلطنت طلب و افراطی طلب و افراطی و فاشیست، میشه گفت ضد ایرانی، ضد اسلام، ضد عرب قرار گرفته بودن تحت پوشش به قول معروف ایران خواهی یا ایران سازی یا امثال اینها، خب اونها هم در یک موقعیتی قرار گرفتن که نتونستن که تا این لحظه یک جریان آلترناتیو پدید بیاد و از جریان انقلاب مهسا که ایران تبدیل شده بود به یک قطب یک پارچه برای دگرگونی که داستان وکالت رضا پهلوی توسط سیستم سپاه ایران، آقای اون احسان کرمی دیگران اومد کلید خورد در خارج از کشور و همه وارد یه بازی شدن، عملاً بازی اختلاف، یعنی نحوست این وکالت رضا پهلوی یک اختلاف بزرگی رو در جامعه اپوزیسیون داخل و خارج ایران شکل داد. پس دوباره موند بازی اینا چه بخشی؟ بخش اصلاح طلب و بخش اصولگرا، متاسفانه. و الان هم میبینید صحبت‌های ترامپ و گفتگوهایی که میشه عملاً در همین سمته. اما من چرا این رو گفتم؟ میخوام به نکته دیگه ای اشاره بکنم، نه به رسوایی داستان سلطنت طلبان یا ناتوانی اپوزیسیون یا به داستان اصلاح طلب و اصولگرا در ایران. میخواستم بگم که اینها تونستن نبض اهل سنت رو در دوران انتخاب‌های اصلاح طلبان به دست بگیرن. اهل سنت که در شرایط بسیار محرومی قرار گرفته بود و هست، چه از نظر سیاسی، چه از نظر اجتماعی، چه از نظر نظامی، چه از نظر اقتصادی، چه از نظر امنیتی، چه از نظر آموزشی، چه از نظر بهداشتی، چه از نظر کار و اقتصاد، هر چی بود، خب تحت عنوان این که اصلاح طلبان انعطاف بیشتری داشتند و دروازه گفتمان رو باز می‌کردن، حالا 4 تا پست بخشداری یا 4 تا شورای شهر را انداختند و روستا، اهل سنت طبعاً میزانی شد، وزنه‌ای شد برای قدرت اصلاح طلبان و این رو ما دیدیم دیگه. یعنی اصلاح طلبان به طور کلی با آراء اهل سنت میتونستن غلبه بکنن بر آراء اصولگرایان. اما چیز دیگری رو میخوام اینجا بگم، تنها بحث آراء جمعیتی اهل سنت نیست. گفتم در یک منطقه، در یک سرزمین، یک کشور، وقتی که این کشور رو دارن بررسی میکنن از نظر ژئوپلیتیک، از نظر استراتژیک منطقه، از نظر به قول معروف شرایطی که در اون آب و خاک قرار گرفته، بحث جمعیتی رو هم نگاه میکنن. پراکندگی جمعیتی هم مد نظر اونها هست، پراکندگی جمعیتی. و در اینجا دقیقاً در ایران همین گونه است. تنها این جمعیت ما نیست که تعیین کننده است، حتی جمعیت اهل سنت تعیین کننده نماینده های مجلس در تهران هستند. ما نزدیک 2 میلیون اهل سنت در تهران و حومه ها داریم. ما 300,000 کرد مقیم مرکز داریم
که بگیم 90% اینها اهل سنت بودن، یعنی 270,000 کرد اهل سنت ما قبل از انقلاب در مقیم مرکز در تهران داشتیم. الان که دیگه بماند، یعنی نزدیک 2 میلیون اهل سنت قطعا در انتخابات شوراها، قطعا در انتخابات مجلس در تهران و خب بحث ریاست جمهوری در کل کشور ما اثرگذار بودیم. حالا بحثی که من دارم میخوام اشاره بکنم، خواهش میکنم با حوصله گوش بکنید تا متوجه منظور من بشید. ایران در قلب حوادث جهان قرار داره. ببینید فقط یک تنگه هرمز کل اقتصاد جهان رو متاثر کرده. شما از ژاپن برید تا امریکای لاتین، تا امریکای شمالی، تا روسیه، تا بیای تا آفریقای جنوبی، فقط تأثیر جنگی که رخ داده بین ایران و بین امریکا و روسیه در این شرایط جنگی که هست، اینقدر تونسته اثرگذار بشه. یعنی موقعیت خاصی که ایران درش هست. دوباره نقشه رو نشون بدید دوستان تا ما بتونیم بینندگان نشون بدیم شرایط رو براشون روشن بشه تا متوجه واقعیت بشن. ببینید موقعیت ویژه ایران در میدل ایست یا خاور میانه، عربا میگن شرق الاوسط، خوب دقت کنید، موقعیتی که در اینجا ببینید این تعیین کننده بسیاری اتفاقات هست. اما نکته کلیدی تنها این موقعیت نیست. من میخوام اشاره کنم ایران با موقعیت ویژه استراتژیک و ژئوپلیتیکی که داره، این موقعیت ها در اختیار اهل سنت ایرانه. میخوام خدمتتون این اشاره کنم، این موقعیتی که شما در اینجا میبینید در مرزها وجود داره، از این ور در ترکمنستان، از این ور در افغانستان، از این ور در پاکستان، از این ور شما عمان و امارات عربی و از این ور بحرین و کویت رو دارید، از این ور عراق رو دارید، عربستان سعودی هم حتی از نظر خاکی نگاه کنید از این سمت راهی نیستش، از این ور سوریه و از این ور ترکیه و آذربایجان و ارمنستان و خب بحث دریای کاسپیان خزر هم که کنارش هست. اینها رو کنار هم دیگه که بذارید ببینید خب این موقعیت خیلی حساسه. حالا چه کسانی در این موقعیت ها قرار گرفتن؟ در حساس ترین موقعیت های ایران چه کسانی قرار گرفتن؟ چه افرادی قرار گرفتن؟ اهل سنت ایران. یعنی عملا اهل سنت ایران ضمنی که مثل یک حلقه، مثل یک علنگو تصور کنید ایران رو در اختیار خودش داره، بلکه در بهترین و حساسترین شرایط ژئوپلیتیک تونسته در جهان حضور داشته باشه و این قدرت اهل سنت ایرانه. این قدرتیه که ما میخوایم خدمتتون اشاره کنیم. الان وقتی اینجا مثلا دقت کنید نقشه دارم نشون میدم، اینجا از بندر عباس که شما میایید به سمت جاز، حالا دوستان نقشه رو بردارید من ببینم اگه نقشه‌های فارسی باشه برای دوستان ما از اون نقشه‌ها بذارم که یک کمی ساده‌تر باشه، حداقل واضح‌تر بتونن با رنگ ببینن. اینو میتونید نشون بدید دوستان که خدمت بینندگان اشاره بکنیم. نگاه کنید دقیقاً اهل سنت در این موقعیت. شما الان نگاه کنید بحث دریای عمان رو داشته باشید، اینجا داشته باشید قشم، نگاه کنید موقعیت بسیار حساس، این تنگه هرمز، تمام این مناطقی که الان دوباره نشون میدم خدمتتون، از جاسک از میناب که رد میشید سنی نشین هستن. بلوچ های اهل سنت و بخشی از جنوبی های اهل سنت در اینجا. میایم تا میرسیم به سیستان و بلوچستان. شما موقعیت ویژه سیستان و بلوچستان رو در نظر بگیرید که حالا باز تو نقشه بهتون نشون خواهم داد. نزدیکی ما به گوادر و بحث جاده ابریشم و بحث شرایط جهانی که در آینده رخ خواهد داد. سیستان بلوچستان با جمعیت حداقل بالغ بر 90% جمعیت اهل سنت. یعنی شما از زاهدان بیایید تا پایین دریا که میرسیم به دریای عمان که این مناطق مکران گفته میشه، یک چیزی حدود تقریبا 95-6% اهل سنتن از زاهدان تا زابل. اینها حالا با جمعیت سیستانی ها رو در نظر بگیریم در سیستان یک چیزی حدود 60-70% اهل سنتن و عملاً با 90% شما میتونید این منطقه‌ای که دارم خدمتتون نشون میدم ببینید این منطقه اهل سنت نشینه. بلوچستان قدرت و جمعیت این منطقه هم دیدید دیگه. حالا بحث مولانا عبدالحمید و بحث مسجد مکی و شرایط دیگری که هست که تونسته این سیستان بلوچستان رو به شرایط کاملا متحد تبدیل کنه. تنها به اینجا نیست، شما نکنید این قسمت هایی که دارم من نشون میدم از خراسان جنوبی، نهبندان، اینها این براهویا و بلوچ های استان سیستان بلوچستان تا نهبندان ادامه دارن، یعنی اینا در خود نهبندان هم حضور دارن. از این ور تا کرمان، جیرفت و این قسمت ها که با درم نشون میدم خدمتتون ببینید اینجا اهل سنت وجود دارن و بلوچ ها
این مناطق، اینا همه سنی نشین این مناطق. خب پس تا این لحظه بلوچستان رو به عنوان یک نقطه استراتژیک داشته باشید. از اون ور با مرز پاکستان همراهه، با کل مناطق بلوچستان پاکستان. از این ور با دریای عمان همراهی ویژه داره، خوب دقت داشته باشید. از این ور با شرایط بسیار حساسی که جهان درش قرار گرفته. شما وقتی به نقشه پاکستان نگاه بکنید متوجه میشید پاکستان هم یکی از بحرانی ترین مناطقش و حساس ترین مناطقش و ژئوپلیتیک ترین مناطقش منطقه بلوچستان پاکستانه. من وقتی دارم اینجا خدمتون اشاره میکنم بلوچستان، حالا اینا رو کلی خواهم گفت، بعد جز میگم، بذار سریعا عبور کنم که تا به اون چه که میخوایم برسیم تا متوجه مطلب من بشید. حالا بعد باز جز خواهم گفت تا براتون روشن بشه تو نقشه کل جهان. از بلوچستان که خارج شدیم گفتیم تا نهبندان، این قسمت‌هایی که من دارم با دست نشون میدم خدمتتون، براهویا و بلوچان اهل سنت هستن. این منطقه خب حالا عربخانه هست و نهبندان. بعد ببین خراسان جنوبی، در خراسان جنوبی، در شرق خراسان جنوبی تا مرزهای افغانستان اهل سنت مستقرن. در خود شهر بیرجند جمعیت حدود 20% تا 25% اهل سنت الان در شهر بیرجند حضور دارن. تا به قاینات هم برسید، قاینات روستاهاش اینا همه اهل سنتن. موقعیت مرزی کجا؟ موقعیت مرزی افغانستان، بهترین شرایط اقتصادی و مرزی که وجود داره. از اینجا بریم خراسان رضوی که در واقع اینا همه یکی بوده، خراسان شمالی و خراسان جنوبی رضوی. خراسان رضوی که میریم در این موقعیت ما خاف رو داریم، تایباد رو داریم، تربت جام رو داریم، سرخس و باخرز و صالح آباد. یعنی این مناطق که همه مناطق مرزی هست همه چی ان سنی نشینن. به خراسان شمالی هم که برید طرفای بجنورد نگاه کنید، این قسمتایی که دارم نشون میدم قبل از استان گلستان ترکمن نشین هستن، سنی هستن. این قسمت‌های باخرز هم همه چی اهل سنت هستن. میایم حالا فقط میمونه قسمت مازندران. در مازندران پراکندگی اهل سنت کمتره. به گیلان که ما میرسیم باز جمعیت اهل سنت رو در کل مناطق تالش و هشبر و رضوانشهر و بندر انزلی میبینیم. در این مناطقی که من دارم با دست نشون میدم خدمت شما، ببینید همه این مناطق بیشتر غالبا اهل سنت نشینن. اون حدود 80-75 تا 80% تالشی هستن و برخی آذری هستن که باز این گیلان رو نگاه کنید، در این منطقه هشبر اینها نگاه کنید، خلخال از این کوههای اصالم، اینا همه اهل سنتن. الان ما در اردبیل اهل سنت داریم، جمعیت خیلی بسیاری از مهتدین داریم، اهل سنت مهاجر داریم. آذربایجان شرقی به همین صورت در تبریز ما اینها داریم. ولی آذربایجان غربی ما حدود 40-50 تا 60% برخی تا 70% جمعیت اهل سنت و کردها و ترک‌های سنی نشین رو برآورد میکنن. اینجا با کجا هم مرزن؟ با ترکیه هم مرزن، با عراق هم مرزن، در نزدیکی با سوریه هستن. کردستان رو باید داشته باشید به همین صورت. در واقع این منطقه همه یک کردستان بوده، 3 تقسیم کردن بین آذربایجان غربی و کردستان و کرمانشاه. کردستان هم با 90% جمعیت و بالاتر اهل سنتن. کرمانشاه هم به همین صورت با حدود 80% اهل سنتن که شاید 20% کردهای شیعه و یارسان و اینها باشن. ما در این مناطق ایران که هم مهاجرین کرد داریم هم کردهای قدیمی، اینا همه اهل سنتن. خب میمونه بیایم تا اینجا خوزستان رو داشته باشید، میذاریم واسه بعد. میایم در بلوچستان، دوباره بیایم پایین. ببینید این منطقه هرمزگانه. در منطقه هرمزگان که بسیار موقعیت استراتژیکه، عملاً تنگه هرمز رو در اختیار داره و قشم و جزایر خارک و تنب بزرگ و ابو موسی و اینها، ببینید اینا غالباً سنی نشینن. حدود 80% اهل سنت در این منطقه ساکن هستند. هرچند که مهاجرینی در قشم آوردن، در جزیره خارک آوردن، اما این مناطق به عنوان مناطق سنی نشین شناخته میشه و مردم اهل سنت هستن. این استان فارس داشته باشید. در قسمت جنوبی استان فارس که شما میایید خنج و عوض و گله‌دار و گاوبندی و همین میاد تا به پارسیان اینا میرسید، همه اینا اهل سنتن. یه چیزی حدود 80 تا 85%. در بوشهر به همین صورت ما بین 70 تا 80% اهل سنت داریم. خب میرسیم به خوزستان. خوزستان داشته باشید و اهواز رو عبارتی. این مناطق ما اهل سنت نداشتیم مگر اهل سنت های محدودی که از بلوچستان مهاجر بودن یا با انگلیس ها اینا اومده بودن در این منطقه بودند و محدودی هم از عرب هایی که از گذشته
که در اینجا مذهب خودشون رو حفظ کرده بودن، زیر فشار صفویه شیعه نشده بودن. اما امروز در این خوزستان که استراتژیک ترین منطقه ایرانه و ثروت ایران و نفت ایران عملا از اینجا بیرون میاد و ثروتی که ایران داره، ما یک چیزی بالغ بر 60 تا 70% جمعیت‌های عرب‌های این منطقه اهل سنت شدن. یعنی خوزستان امروز تقریباً استانی سنی نشین هست، استانی سنی نشین. شما حالا اینها رو رها که بکنید، بیایید شیراز ببینید اهل سنت 20 تا 30% جمعیت شیراز که در استان فارس اهل سنتن. در مشهد به همین صورت ما نزدیک 30% اهل سنت در مشهد داریم و حالا استان گلستان، من اینجا یادم رفت اشاره کنم که استان گلستان که ترکمن نشینه، ترکمن هستن، نزدیک 70 تا 80% اهل سنتن، مگر مهاجرینی که از سیستان آوردن یا قزل‌هایی که از قبل در این منطقه از زمان صفویان اومدن که اینا هم مرزی با ترکمنستان داره. این اهمیت، پس ببینید درست گلوگاه‌های ایران و موقعیت استراتژیک ایران دست کیه؟ دست اهل سنت. جدا از این که ما اهل سنت در کرمان داریم، یزد داریم، اصفهان داریم، در مراکز استانی، مراکز مرکزی و همه جا وجود داره، این نشون میده که ما میشه گفت دور تا دور ایران رو مثل یک حلقه در بهترین شرایط در اختیار اهل سنت ایران هست. ممنون دوستان، این نقشه کافیه. میخوام دوباره برگردم سر نقشه مپ تا متوجه اهمیت اهل سنت در کل منطقه بشید. میزنیم اینجوری تا نقشه کاملا واضح بشه، تا حالا متوجه بشید که ما در چه موقعیتی قرار گرفتیم. نگاه کنید، وقتی گفته میشه بلوچستان، پس اهل سنت بلوچستان جدا از این که این منطقه رو با پاکستان داره و با بلوچستان پاکستان، تا این نقشه اینجوری شاید برای بینندگان راحت‌تر باشه، با بلوچستان پاکستان هم مرز و در واقع با پاکستان چند نکته کلیدی داره. یعنی این یک نکته قوت در درون ایران هست که ما در بلوچ‌هایی که در مرزهای پاکستان هستند با بلوچ‌هایی که در مرزهای پاکستان با ایران هستند، در واقع اینها با هم فامیلن. یک پیوستگی از نظر فامیلی وجود داره. در کنار این از نظر اقتصادی، از نظر مذهبی، کشور پاکستان که داره جمعیتی بالغ بر 90% اهل سنته و یکی از قدرتمندترین کشورهای مسلمان هست. خب اگه نگاه کنید بلوچستان عملاً با پاکستان یک ارتباط بسیار تنگاتنگی داره. پس متوجه میشید نقش اهل سنت رو در بلوچستان در این بخش. از این ور اگر شما نگاه کنید به کشور عمان که شما بیای، به کشور عمان که در این قسمت بیای، ما الان میخوام این نقشه رو اینجوری نشون بدم که بیشتر واضح تر بشه. در عمان ما نزدیک 20-25% از جمعیت عمان رو بلوچ‌های ایران تشکیل میدن و مهاجرین بلوچ از پاکستان و 1/3 کابینه دولت عمان رو هم بلوچ‌ها دارن. پس اهمیت ویژه‌ای که تا این لحظه در مورد بلوچستان داشتیم، اهمیت ویژه‌ای که در مورد بلوچستان بوده داشته باشید. دوباره برم روی نقشه اصلی تا نقشه اصلی متوجه منظور من بشید چی دارم میگم. در این منطقه که من دارم خدمتون اشاره میکنم که اگه بتونم الان اینجا نقشه رو بزرگ کنم، نگاه کنید، در این منطقه بندر گوادر وجود داره. نگاه کنید، این بندر گوادره، این بندر گوادره که اینجا اگر شکلش رو بزنم، خب در همون بزرگش کنم بهتره که تا متوجه بشید که من چی دارم بهتون میگم، متوجه حساسیت مسئله بشید. چیزی که شاید خیلی ها متوجه این نکته نشن. این تا بزرگ بشه، این گوادره عزیزان. این منطقه بسیار از نظر اقتصادی استراتژیک اهمیت بسیار خاصی داره. تمام پایانه‌های اقتصادی در اینجا، حالا من اگه بخوام بزرگتر کنم دیگه اینجا مشکل میشه دیدنش. بعضی این تیکه‌ای که داری شما میبینید این گوادر هست. گوادر یکی از بزرگترین پایانه‌های اقتصادی و بنادر اقتصادی و از نظر شرایط بسیار حمل و نقل جهانی هست. چرا گوادر داره یک چنین اهمیتیه؟ من حالا خدمتون دارم یکی یکی اشاره میکنم. چرا گوادر این اهمیت داره؟ برای اینکه از این گوادر که اینجا شروع میشه، از این پاکستان میاد، نیا کنید تا این کوه، از چین، از کوههای هیمالیا، تبت فلان، شما شاهد این هستید که
بزرگترین جاده ابریشم دنیا که قرار هم خطوط آهن احتمالاً از اون مسیر بگذره و هم جدا از خطوط آهن بزرگترین اتوبان و شاهراهایی هست که چین ساخته که تا در این گلوگاه اقتصادی قرار بده. حتی امروز بسیاری از کالاهای ایران رو از طریق پاکستان آوردن دارن از گوادر انتقال میدن کشتی‌ها به جاهای دیگه. پس ببینید اهمیت بلوچستان تنها در ارتباط با بلوچ‌ها و موقعیت پاکستان نیست، تنها با عمان یا کشورهای حاشیه خلیج فارس نیست، بلکه در نزدیکی گوادر بزرگترین پایانه بندریه که چین داره روش کار میکنه و سالهاست که دارن دنبال راه اندازی این جریان هستن. خب اینو من چرا اینجا خدمتون اشاره کردم؟ برای اینکه متوجه اهمیت این ماجرا بشید. پس اهمیت بلوچستان به عنوان منطقه سنی نشین و استراتژیک خیلی مهم هست و هیچ کس نمیتونه این رو نادیده بگیره و این همون چیزیه که ما گفتیم اهل سنت ایران ازش بهره مندن. بریم سراغ خراسان که تقریبا از این ناحیه شروع میشه تا این بالا که خراسان رضوی و شمالی و جنوبی میشه. ببینید ما با دو کشور تقریبا هم مرزیم، با افغانستان که بالاخره موقعیت خاص خودش رو افغانستان داشته و اهمیت ویژه‌ای که داره از نظر تجاری اقتصادی برای مردم ایران، از نظر فرهنگی و زبان، چرا که میدونید که مردم شرق افغانستان به ویژه مردم هرات و فرح و اینها با مردم خراسان دارای اشتراک زبانی، فرهنگی، قومی خویشی هستن. و در خراسان همونجوری که شما اشاره کردم از جنوب خراسان که بگیرید از منطقه بیرجن تا میایید با خرز اون قسمت ها و سرخس تا اون منطقه بین همه سنی نشینن. پس عملا ما هم در خراسان با افغانستان اهل سنت کاملا هم مرزن، فامیلن و بحث اقتصادی و موقعیتی هست، هم در هم مرزی ما در ترکمنستان و اینجا قسمت های از بوجنورد اینها هم ترکمن هستن. دارم این نقاطی که دقیقاً ترکمنستان رو نگاه کنید، موقعیتش استان گلستان در واقع بخشی از این ترکمنستان است، چون اینا هم ترکمنن با جمعیت حدود 2-3 میلیون جمعیت ترکمن که ما در اینجا جمعیت بسیار خاص و تاریخی که وجود داره. ببین اینها رو من دارم کنارتون میذارم، به نقشه نگاه بکنید تا به اهمیت اقتصادی، اهمیت فرهنگی، یعنی وقتی گفته میشه ترکمنستان و وقتی گفته میشه ترکمن صحرای ایران که حالا اصطلاحاً این گفتن استان گلستان تقسیم کردن، بخشیشو دادن به خراسان رضوی، نشون دهنده اینی که دقیقاً در یکی از حساس‌ترین مناطق در کشورهای جدا شده از اتحاد جماهیر شوروی ما به ترکمنستان وصلیم. جدا از اینجا که افغانستان هست، حالا تاجیکستان و ازبکستان، اینا در واقع اینا همه توی مجموعه. حالا حکومت ایران میگه ما از طریق ریل راهن داریم به چین بار میفرستیم و میاریم که مثلا تنگه هرمز رو دور بزنیم. اهمیت ترکمنستان و ترکمن صحرا و اهل سنت این مناطق رو داشته باشید و اهل سنت خراسان رو. به این قسمت که بیایم نگاه کنید، به این قسمت که بیایم حالا گفتم قسمت آمول و بابل و مازندران رو رها بکنیم، اینجا اهل سنت هستن ولی مشهود نیست که به صورت اثرگذار باشن، ولی از رشت به بالا که میریم تا بندر انزلی اینا اکثرا اهل سنتن. حتی در این کوههای تالش و اصالم اونور برید ما اهل سنتن. خلخال 50% 40% اهل سنته. ببینید بحث آذربایجان و بحث اقتصادی در این مناطق آزاد و همه این نکات کلیدی که امروز صحبت میشه در موردش نشون دهنده باز موقعیت ویژه اهل سنت در اینجا هست. شما این نقطه تالش رو دست کم نگیرید. بخشی از اقوام تالش در این قسمت‌های بالای خاک اتحاد جماهیر شوروی حالا یا تو آذربایجان قرار گرفتن یا تو ارمنستان که اینا اقوام تالشی هستن که این هم وابستگی و پیوستگی اینها رو داره. ترک‌های ایران رو در نظر بگیرید، حالا چه ترک‌های شیعه و چه ترک‌های سنی، وابستگی و پیوستگی اینها با آذربایجان و ترکیه است از نظر تاریخی و فرهنگی. حالا ترک‌های سنی خب طبیعتاً بیشتر هست، نزدیکتر هستن و اهمیت خاصی داره. در همین مناطقی دارم بهتون نشون میدم کردها دارای یک گستردگی ویژه موقعیتی در نظر آب و هوایی و مکانی هستند، در عراق، در سوریه، در ترکیه و در ایران که در گذشته اینا قبل از جریان لوزان تقریبا همه در یک مجموعه بودن، اما اینا رو تقسیم بندی کردن در مناطق متعدد. و خب حالا من بحث اهل سنت ایران و کردها
کردها با جمعیتی بالغ بر 10-12 میلیون، بعضی تا 15 میلیون جمعیت کردهای ایران رو ارزیابی میکنن که بالای 90% اهل سنت هستند. جدا از قدرت جمعیتی، جدا از مناطق کوهستانی بودن، جدا از موقعیت استراتژیکی کردهای ایران با کردهای ترکیه و کردهای عراق و سوریه دارن، اهمیت ویژه قدرتمندی اینا و نزدیکی اینها به تهران. گفتم الان بالغ بر 1,200,000 ما کرد مقیم مرکز داریم. تنها به تهران ختم نمیشه. به قسمت زنجان، همدان، اینا همه کردها به صورت گروهی و جمعیت‌های صدها هزاری مهاجرت کردن به خاطر شرایط اقتصادی که ناچار بودن بیان. و وقتی به اهواز هم میایم همین منطقه مسئله رو داریم. عرب‌هایی که در این منطقه دارن، جدا از ثروت ایرانی که در اینجا قرار گرفته و چاهای نفت ایران، ببینید بحث ارتباط فامیلی بین عرب‌های اهواز خوزستان با عرب‌هایی که در این مناطق به قول معروف حاشیه‌ای عراق یا میشه گفت شرق جنوب شرقی عراق قرار گرفتن، در بصره و در این مناطق خورهایی که در اینجا هستن و فامیلن و حتی تا بغداد، یک وابستگی و پیوستگی بسیار ویژه‌ای وجود داره. و دقیقاً نکته رو خدمتتون اشاره کنم، اینجا که الان داره رو نقشه نشون داده میشه، بغداد، در چند کیلومتری بغداد مدائن وجود داشته، پایتخت ساسانی ها. یعنی عرب‌های ایران و عرب‌های این مناطق تقریباً هم از نظر فامیلی، هم از نظر ژنتیکی، هم از نظر موقعیتی با هم یه پیوستگی و وابستگی داشتن و پایتخت ساسانیان در اینجا بوده، در بغداد، نزدیک بغداد امروزی ایران. مدائن رو بزنید رو نقشه ببینید. خب حالا من وقتی که این مناطق خدمتتون اشاره کردم، هرمزگان رو اهل سنت این قسمت رو داشته باشید و ارتباط اینها رو از کویت تا عمان، به ویژه از امارات عربی میتونیم بیشتر در نظر بگیریم تا کویت، و نقش تجاری و فرهنگی که در اینجا وجود داره. اون چیزی که ما اینجا خدمتتون اشاره دادیم عزیزان دقیقاً موقعیت استراتژیک و ژئوپلیتیک اهل سنت ایرانه. چرا من اومدم این بحث رو باز کردم براتون؟ چرا خواستم این مسئله رو شما دقیق تر متوجه بشید؟ قدرت اهل سنت ایران، قدرتی که خیلی ها نخواستن این رو ما بفهمیم. ما نه تنها از نظر جهانی در بهترین موقعیت دنیا قرار گرفتیم، بلکه ما از نظر فرهنگی با تمام این کشورهایی که در قلب خاورمیانه است ما یک ارتباط فرهنگی داریم. وقتی گفته میشه خوزستان یا اهواز، با تمام مناطقی که عرب‌ها درش ساکنن، از عراق گرفته کویت و اردن و کشورهای حاشیه خلیج فارس و عربستان و حتی هر کشور عربی در افریقا هست، یک پیوستگی وابستگی زبانی و مذهبی هم که حالا اهل سنت شدن پدید اومده. از نظر اقتصادی به همین صورت، یعنی بخش بزرگی از اقتصادی که در کشورهای حاشیه خلیج فارس وجود داره به ثروتمندان و تجار اهل سنت ایرانی است. حالا خب محدودی هم شاید حدود 4-5% ایرانی هایی که از گراش و لامرد و اینا هستن که شیعه باشن در اونجا باشن یا در کویت، ولی اکثریت چیزی حدود 90% اهل سنتن. پس اون چیزی که دارم خدمت شما اشاره میکنم، در حساس ترین مناطق و در قلب میشه گفت مناطق جهانی ما اهل سنت حضور داریم. خب حالا این حضور اهل سنت چه اهمیتی داره؟ اینی که ما هستیم که اگر به خودمون بیاییم میتونیم در آینده ایران اثرگذار باشیم، میتونیم کاری رو بکنیم که شاید خیلی ها نخواستن بفهمن. دوباره به این نقشه یک نگاهی بکنید، به این نقشه دوستان بیارید. وقتی گفته میشه در شهر مشهد، که مشهد میدونید که در واقع طوس اینها پایتخت افشاری ها بود و نادر و اینها، و این مناطق تقریبا میشه قلب اهل سنت ایران بود. و امروز ما در خود شهر مشهد به اعتراف خود آیت الله ها، اهل سنت شهر در اختیارشونه. تو نزدیک 100 تا خونه فقط توش نماز خونده میشه به عنوان نمازخونه، بماند از مسجدهای قدیمی که در روستایی هست، مسجد فاروق اعظم و مساجد دیگه و مهرآباد و فلان. خب ببینید اهل سنت با یک چنین جمعیتی در پایتخت، قلبش به همین صورت. و این مناطقی که من دارم خدمت شما اشاره میکنم و میبینید نشون دهنده اینه که ما اهل سنت دارای یک قدرت ویژگی خاصی هستیم، دارای توانمندی هستیم که اگر این توانمندی ما ارزشش شناخته بشه، این مدیریت بشه، این سازماندهی بشه و این هویت خودش رو پیدا بکنه،
ما هم از نظر اقتصادی برای کشور خودمون ایران اهمیت بسیار بالایی خواهیم داشت. در مرزها کافیه دوستان، این نقشه کافیه که میخوام برم نقشه دیگر رو بذارم که هم از نظر موقعیتی ما بسیار موقعیت ویژه‌ای خواهیم داشت، هم اینی که ما میتونیم برای کشورهای همسایه خودمون هم دارای این خیر و برکت باشیم. یعنی وقتی که اهل سنت در این موقعیت ها قرار گرفته، دروازه های اقتصاد ایران در واقع باز هست برای اون کشورهای همسایه و بر اساس اطمینان و بر اساس امنیت، بر اساس حس برادری و حس همفرهنگی و حس زبانی، اون چرا که متاسفانه دولت‌های متمرکز در ایران متوجه نشدن و غالباً پانفارس ها باشن یا کسایی که فکر می‌کردن فقط چون در ایران باید فارس زبان حاکم باشه و بقیه برده باشن، دقیقاً همین ضعف بزرگشونه که اگر از این پتانسیل و این قدرت میتونستن استفاده بکنن، هم ایران به عنوان یکی از قدرتمندترین کشورها در میدل ایست خاورمیانه بود، شرق الاوسط، که میتونست، یعنی ما کاملا ما ریشه داریم، مثل یک درختی دارای ریشه های قوی و تنومند تاریخی. نه تنها ما ریشه به تمام خاورمیانه زده بودیم، بلکه هم از نظر اقتصادی، هم از نظر امنیتی، هم از نظر اخلاقی، هم از نظر اجتماعی، هم از نظر زبانی، هم از نظر فرهنگی و هم از نظر قدرت جهانی ما میتونستیم یک ابرقدرت باشیم و میتونیم، به شرط اینکه حاکمانی که در ایران قرار میگیرن ارزش و قدرت اجتماعی مردم ما رو درک بکنن، به شرط اینکه در کشور ما مردم ما موقعیت اهل سنت رو درک بکنن، اهل سنت رو معاذالله به عنوان طفیلی و به عنوان افرادی محروم فقط مد نظر قرار ندن. و ما اهل سنت هم باورمون بشه قدرتی که داریم، ما یک پتانسیل و قدرتی داریم که اگر این پتانسیل و قدرت خودمون رو نادیده بگیریم، قطعا ما در فردای آینده برای فرزندان خودمون، برای نسل‌های بعد، ما مسئول شناخته خواهیم شد. امروز این ما نیستیم که به حزبی یا گروهی و حکومتی نیازمندیم. این هر حکومتی، هر حزبی، اونها هست که به ما نیازمندن، چرا که ما دارای یک چنین قدرتی هستیم و این هویت قدرتی خودمون رو باید بشناسیم. با بها دادن به خودمون، با همدلی و همبستگی کنار همدیگه و مردم ایران که ما میتونیم براتون مایه خیر باشیم و هستیم و خواهیم بود. امروز اهل سنت ایران با توجه به ارزیابی هایی که شده بهترین مردم هستن از نظر اخلاقی، فرهنگی، اجتماعی نسبت به سایر که مردم در کشور، به خاطر اینکه چون محروم بودن، چون در ساختار حکومت نبودن. نگاه کنید الان شما وقتی بگید تهران، خب میبینید وقتی میگید مثلا در شهرهای دیگه، خب میریزن تو خیابونها و افرادی از حاکمیت دفاع میکنن، اما اهل سنت در حکومت نبوده، ما در قدرت نبودیم، ما در ثروت نبودیم، ما در نظام سیاسی و نظام اقتصادی کشور نقشی نداشتیم. چون نقشی نداشتیم و چون محروم بودیم، ما یک دست و یک پارچه هستیم، ما سالم هستیم. شاید از 100,000 ما چند نفری وابسته به سیستم های ساختاری این حکومت باشن یا حتی احزاب و گروه ها. پس این یک پتانسیل بالایی وجود داره، سر همین ما از یک سلامت خاصی بهره مندیم که خودمون باید اینو درک بکنیم. حالا نکته‌ای که وجود داره که چرا رهبران ما ترور شدن، چرا در این شرایط نمیذارن اهل سنت ایران به صورت یک شورای واحد قرار بگیره، چه در داخل چه در خارج از کشور، چه عواملی سبب میشه که نمیذارن اهل سنت شوراشون قدرتمند بشه؟ دستهایی وجود داره که این دستها اگه بگیم به صهیونیسم نمیرسه، به جمهوری به اصطلاح اسلامی ایران میرسه، تا ما قدرت پتانسیل خودمون رو نتونیم نشون بدیم. وقتی گفته میشه اهل سنت کردستان، تنها کردستان ایران نیست، تنها حزب دموکرات و احزاب کردی نیستن، بلکه کل کردها رو در ترکیه و عراق و سوریه در بر میگیره. این یک پتانسیل و یک قدرته، این یک ثروته، این یک استراتژیک سیاسیه، این یک دیپلماسی جهانیه. دوست دقت کنید عزیزان، نفت خوزستان رو بیش از 100 ساله که در این سرزمین داره بهره برداری میشه و ایران با این پول داره زندگی میکنه، ولی در واقع
خوزستان و نفت خوزستان و اهواز میتونه قلب اقتصادی ایران که باشه، هیچی، قلب اقتصادی جهان باشه و یک ارتباط گسترده با یک جهان عرب، با یک عظمتی که ما وقتی صحبت میکنیم از جهان عرب بیشتر افریقا رو در بر میگیره. قسمتی از شما نگاه بکنید از الجزایر و تونس و اردن و مصر و همه رو در بر میگیره و قدرت ما در اونجاست، ثروت ما در اینجاست، فرهنگ ما در اینجاست. وقتی گفته میشه اهل سنت هرمزگان و بوشهر و قسمت‌های جنوبی خلیج چابهار، یعنی ما با عمان گرفته تا کویت پیوستگی داریم، وابستگی داریم. جدا از قدرت اقتصادی ما ریشه هامون در هم تنیده شده و این محبت و این قدرت میتونه جهان رو متحول بکنه. همین صورت بلوچستان. من نکته‌ای که دارم اشاره میکنم اینه، اول باید ما خودمون حقیقت خودمون رو بشناسیم. ما در ایران اگرچه محروم موندیم، اگرچه قدرت سیاسی نداشتیم، اگرچه قدرت اقتصادی برای ما فراهم نشده، اگرچه شناخته نشدیم، اگرچه در بیشترین بالاترین ضریب محدودیت آموزشی و بهداشتی و فرهنگی قرار داشتیم، اما قدرتمندترین مردم ایران هستیم. به شرطی که خودمون رو باور کنیم. اگر ما نتونیم خودمون رو باور بکنیم، قطعا ما با مشکل بسیار مشکلی مواجه خواهیم شد. میگه هم مرز نیست بلوچستان یکی هست. خب این دیدگاه در واقع خب این چیزی که اتفاقات جغرافیایی افتاده، وقتی گفته میشه بلوچستان ایران، بلوچستان پاکستان، دیگه یک ارتباط جغرافیایی هست عزیزان. و امروز ما این هم مرزی رو هم داریم. بیننده خب سلام کرده، علیکم السلام. مسائل فقهی رو اینجا من چی بگم؟ الله متعال این آخوندهای شیطان صفت مشرک رو تباه کنه، نابود کنه. میگه مرگ بر آخوندهای ایران، فاطمیون، افغانستان، زینبیون، پاکستان. اتفاقا نگاه کنید، نکته بسیار خوبی رو اشاره کردید. شما وقتی داریم، من میگم که یکی از قدرت‌های ما هست همینه. وقتی مثلا به همین جریان بلوچستان اگر شما نگاه بکنید، دیگه در پاکستان نمیتونید شما بگید فاطمیون و زینبیون یا افغانستان، چرا که غالب این جمعیت ها اهل سنتن و این مناطقی هم که مرزی هستن اهل سنتن، پس این گلوگاه ها اهل سنتن. پس فرصتی دیگه برای حکومت مرکزی نمیدونه که بخواد از این عناصر فرقه‌گرایی مثل فاطمیون و زینبیون ایکس ایگرگ استفاده کنه. اما بریم سر اصل مطلب. این قدرت ما داریم، این پتانسیل جغرافیایی رو داریم، این شرایط رو داریم. حال در این شرایط ما باید بریم چکمه بوس و نعلوین بوس دیگران باشیم یا دیگران بیان بگن آقا شما یه گوشه چشم چپ به ما نگاه کن؟ آیا ما باید بریم در خدمت به قول معروف خیانت به مردم خودمون در نوکری دیگران قرار بگیریم یا دیگران بگن آقا شما هوای ما رو داشته باشید؟ این همون چیزیه که من میخوام بگم. ما دارای قدرتی هستیم که هیچ کس در ایران این قدرت رو نداره. یعنی اگر این جمعیت اهل سنت رو بگذارن در یک شرایطی که ما همدلیمون شکل بگیره، هم فکریمون شکل بگیره و این پتانسیل ها و قدرتی که وجود داره به هم وصل بشه، و اگر ما مثلا الان نقشه ایران رو تصور بکنید دوستان، این نقشه رو نشون بدید که من دوباره نشون بدم بینندگان ببینن. اگر در اینجا این نقشه رو در نظر بگیرید، ما تمام این مناطق سنی نشین این فرصت پیدا بکنیم تحت یک سازماندهی منسجم قرار بگیریم. اولین بهرهش اینه که ما ایران رو از تجزیه نجات خواهیم داد. ما وقتی که این اتحاد و همدلی ایجاد بشه بین اهل سنت، ایران از تجزیه جدا خواهد شد. میدونید یکی از مهمترین سخنان مولانا عبدالحمید اینه که من با حکومت فردی و هر آنچه که سبب تجزیه ایران بشه مخالفم. پس اولین نکته‌ای که اینجا وجود داره همینه، این اهل سنت میتونه مانع از تجزیه ایران بشه و خواهد هم شد، در این هیچ شکی نکنید. دومین مسئله، ما میتونیم نه تنها امنیت مرزهای ایران رو فراهم بکنیم برای همیشه، بلکه میتونیم دروازه‌های اقتصادی رو به سوی ایران باز بکنیم و به خارج از ایران به همین صورت، و دروازه‌های فرهنگی رو. گفتم دیگه، شما تصور بکنید الان روی ایران ما درختی تنومند بلند شده، ریشه های این درخت
و حتی بخش‌های از شاخه‌های این درخت در کشورهای همسایه ما هست و این مناطق اهل سنت نشینن که در واقع ریشه هاشون به اونجاها کشیده شده. پس این میتونه این درخت تنومندتر بشه، میتونه قوی‌تر بشه، میتونه محبت و دوستی رو شکل بده و همین اهل سنت ایران میتونه اتحادیه خاورمیانه رو شکل بده. همونجوری که اتحادیه اروپا شکل گرفته، اتحادیه خاورمیانه شکل بگیره، پول مشترک داشته باشن، ویزا نیاز نداشته باشن در رفت و آمدها، تجارت اقتصادی. و چگونه این اتحادیه شکل میگیره؟ به خاطر وجود ارتباط فرهنگی که اهل سنت ایران در سراسر ایران با همه کشورهای همسایه داره. همه اینها رو که بذاریم کنار، این سبب میشه که از نظر فرهنگی، اقتصادی، علم، تکنولوژی ما قدرتمند بشیم. کشورهای همسایه‌مون هم به همین صورت. از نظر نظامی هم قدرتمند بشیم. این توانایی که تبدیل بشیم به یک ابرقدرت جهانی، اما بر اساس یک فرهنگ و اصول انسانی و اخلاقی و دینی رو داریم. ولی شرط و شروطی داره. یک، باید ما اهل سنت خودمون رو بشناسیم، حقیقت خودمون رو. دو، در این زمینه گام برداریم. سه، خودمون رو مفت نفروشیم به ثمن بخس. چهار، دیگران در درون ایران و حاکمیت ها، چه الان چه بعدها، هر کی حقیقت ما رو درک بکنه، به ما بها بده، مانع از شکلگیری اتحاد فرهنگی و قومی ما نشه. 5، ما از حقوق شهروندی یکسان که بهره مند باشیم هیچی، که ما میتونیم بهره وری این سرزمین رو بالا ببریم. اینها همه اون نکاتی بود که من خدمتتون اشاره کردم. اون موقع است که شما یه ایران قدرتمند رو در خاورمیانه و جهان به عنوان کشوری صلح دوست و انسانی شاهد خواهید بود. کشورهای همسایه ما به ما افتخار خواهند کرد به عنوان سرزمینی که دارای فرهنگی هست، که دارای ملت‌ها و اقوام و زبان‌ها و فرهنگ‌ها و لباس‌ها و زبان‌های متعدده، ولی تونسته همدل کنار خودش بایسته و با ریشه‌های خودش و شاخه‌های خودش که در کشورهای دیگه است ارتباط برقرار بکنه. اونها هم نسبت به ما احساس صلح و امنیت میکنن. ما در واقع در تمام گلوگاه‌های اقتصادی نقش کلیدی داریم. حالا فرصت نشد من در مورد نقش گوادر و نقش تجاری که چین داره در این زمینه کار میکنه صحبت بکنم، چون بحث حقوقی اهل سنت بود. شما فراموش نکنید چینی‌ها 2 جاده استراتژیک رو روش کار کردن. یکی بزرگترین جاده ابریشمی که میاد به گوادر، 2 جاده دیگری هست که میاد از قلب میانمار به آراکان، به سواحل آراکان، که حالا داستانهایی داره که چرا جنگ رخ میده در میانمار و چه بحث اقتصادی، چون دنیا امروز وارد در واقع جنگ اقتصادیه و همه اختلافهای دیگه تحت شعاع اون هست. حالا چون وقت طولانی شد، وقت گذشت و خب در این ارتباط ما سوالی هم نداشتیم. خب در ایران ارتباط ما قطعه، فقط بعضی از مردم در حد سلام علیک و دعای خیر مطالبی بوده. دوستان کافیه تصویر رو بردارید که من یوتیوب هم نگاه بکنم اگر مطلب خاصی وجود داره. در اینجا مطلب خاصی وجود نداره. شما رو به خدای بزرگ میسپارم، خدای مهربان، و امیدوارم روزهای خوبی خداوند نصیب همه ماها بکنه و قطعا هم خواهد کرد. و اینی که اگه ما ارزش خودمون رو بشناسیم و درک بکنیم، به طور قطع و یقینی دیگران رو هم اون درک خواهند کرد و میتونیم با یک صلح و همزیستی و محبت در کنار همدیگه زندگی بسیار خوب و آزاد و مرفهی داشته باشیم. خدایا رو نگهدار تک تک شما عزیزان.